نارنج تازه میلاد رفت برامون از درخت چید و روش فشار بدیم و بخوریم. خوشمزه تر باشه غذا. بفرمایید. فوق‌العاده. سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم که مثل همیشه حال دلتون و حال خودتون خوب و عالی باشه. به یکی دیگه از ویدیوهای من خوش اومدید. امروز اومدیم کنار شما که براتون یه غذای خوشمزه درست کنیم و در عین حال خیلی راحت و آسون درست میشه. البته میتونم بگم که وقتی زمان کم و کوتاهی دارید این غذا بسیار مناسبه که خیلی سریع آماده میشه و خیلی هم خوشمزه است. من میتونم بگم که این غذا رو به شخص عاشقشم و دوست دارم. وقتی که وارد خانواده میلادینا شده بودم این غذا رو مادر شوهرم برام درست کرده بود. یه جورایی میشه گفت غذای محلی استان لرستانه و اینکه اسمش اگه اشتباه نکنم به زبون خودشون قارمه هستش و اینکه چیزی که برای این غذا نیاز داریم پیاز خلالی نیاز داریم و سیب زمینی نگینی و گوشت سفید که همون مرغ هستش به اینا نیاز داریم. برای ابتدا ما نیاز داریم که پیازها رو داخل کمی روغن تفتشون بدیم. بعد که یک کوچولو سبک شد نیازی نیست که خیلی سرخ بشه، چون که اگه ما مرغ رو بریزیم داخلش پیازمون بعدش میسوزه. وقتی که یک کوچولو سبک شد ما مرغ هم میریزیم داخلش، یک کوچولو که تفت خورد در نهایت سیب زمینی بهش اضافه میکنیم و کمی هم ادویه داره. این غذا رو من توی چند تا ویدیوی قبلی، نمیتونم بگم چند تا، میتونم بگم که ویدیوهای اوائلی که براتون گذاشتم اونجا با گوجه فرنگی بود اگه اشتباه نکنم، با گوجه فرنگی همون جام تازه مادر شوهرم براتون درست کرده بود. کاشان بودیم، جاتون خالی، مسافرت رفته بودیم، اونجا هم این غذا رو براتون ویدیوش رو گذاشتم که هم میتونم بگم با سیب زمینی درست میشه و هم با گوجه فرنگی. به هر دو تا صورتش خوشمزه است و خیلی هم فوق‌العاده است. حالا ببینید که ما پیاز رو سرخش کنیم، کمی روغن بریزم. تا پیازامون سرخ میشه شما هم لطف کنید اون لایک رو بکوبونید، بعد سابمون کنید، برامون کامنت های قشنگ بذارید تا ما بیشتر انرژی و انگیزه بگیریم از داشتن عزیزانی مثل شما. تا این سرخ بشه برگردیم پیشتون. خب تو این مرحله که میبینید پیازمون به این صورت تفت خورده و الان نوبت اضافه کردن مرغ‌هایی که من از قبل خورد و تیکه تیکشون کردم. بچه‌ها من به خاطر اینکه زمان این ویدیو زیاد نشه قبل از اینکه شروع کنم ویدیو رو بگیرم، پیازم هم پوست کندم، خلالیش کردم، سیب زمینیم هم همینطور نگینی کردم که به خاطر اینکه یه کوچولو امروز ویدیومون زودتر تموم بشه و شما هم راحت تر ببینید. و این آموزش و این غذا اصلا به نظر من هیچ کار سختی نداره. امیدوارم که درستش کنید و از این غذا خوشمزه خوشتون بیاد. خب که ذره تفت خورد بعد باید تو مرحله بعدی سیب زمینی رو بهش اضافه کنیم، ولی الان من بهش ادویه ها رو اضافه میکنم. ادویه ها نمک، فلفل، زردچوبه است، پاپریکاست و عصاره مرغه. اگه حالا تو خونه هاتون ادویه کاری هم داشتید اضافه کنید چون خیلی خوشمزه میکنه. بعد اینکه من چون عصاره مرغ اضافه کردم خودش یه طعم یه ذره شوری داره، نمکمو کمتر اضافه کردم که غذای من شور نشه. خب بعد از اضافه کردن ادویه به گوشتمون
و هم زدنش. من در قابلمه رو گذاشتم، خودش آب انداخت، من اصلا آب اضافه نکردم بهش، و الان یه کمی که مرغم نرم شد، سیب زمینی که داشتیم رو بهش اضافه میکنم. من مقداری از سیب زمینی رو برداشتم که جداگانه سرخم بکنم برای حالا اون قشنگیش در نهایت بهش اضافه کنم، چون معمولا وقتی اینجوری سرخ میشه این گوشتمون که آب انداخته، سیب زمینی حالت نرمی میگیره. من این حالت نرمیشو بیشتر دوست دارم و اینجوری خیلی خوشمزه است. حالا به خاطر اینکه حالا مجلسی، حالت مجلسی تری داشته باشه، یکمیش هم جدا کردم، جداگانه سرخ کنم و روی حالا دیس بریزم. اینم الان دوباره درشو میذارم، پیچش و شعله گاز رو کم میکنم تا ملایم هم مغز پخت بشه و همین که تقریبا سرخ بشه. اینم از نونای بربری تازه که بابا زحمت شگر کشیده خرید آورده تا با شام امشبمون میل کنیم. جای همه دوستان خالی. خب درش رو برمیدارم، یه چک میکنم که ببینم سیب زمینیش پخته، کاملا پخته شده، و دیگه الان در قابلمه رو روی قابلمه نمیذارم، میذارم این آبش کشیده بشه و تا کمی این سیب زمینی هامون سرخ بشه و در نهایت وقتی سرخ شد آماده است. اینم از غذای خوشتعم ما و فوق‌العاده. حالا من یه ذره جدا سیب زمینی سرخ کردم، روش می‌ریزم. خیلی خوشمزه است بچه‌ها، حتما بهتون پیشنهاد میکنم. غذای خوشمزه ما درست شده، اسمش قارمه بود، همونجوری که بهتون گفتم خیلی لذیذ و خوشمزه است. امیدوارم که درستش کنید. مطمئنم برای ارزش یک بار درست کردنش رو داره و مطمئنم که شما مثل من ازش خوشتون میاد و غذای دائم سفره‌هاتون میشه. سفره شاممون رو چیدیم، من روی سفره از سبزی تازه‌ای که مامان توی باغچه خودش کاشته بود و برداشت کرد گذاشتم، و همچنین نارنجی که از روی درخت خودمون میلاد زحمتش رو کشید رفت چید، کنار این غذا خیلی میچسبه. جاتون واقعا سبز، امیدوارم که دوست داشته باشید. لایک، ساب، کامنت فراموشتون نشه، چنل ما رو به دوستانتون معرفی کنید. تا ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.